اقسام تعطیل. حال تعطیل چند قسم است؟ این در تعطیل یکی خود در اسماء و صفات می، این قسم سوم است. اول تعطیل محض یا کلی هست. تعطیل محض یا کلی چی را میگه؟ که یک نفر تمام احکام الله را معطل قرار میده و ترک میده و میگه هیچ خداوند قرآن کتاب نفرستاده، قرآن کلام خداوند نیست، احکام الله نیست، این کلش معطل قرار میده، میگه من هیچ به چیز عمل نمیکنم. پس این چی رو میگن؟ این تعطیل محض یا تعطیل کلی میگن که کل در مجموع کل دین این انکار میکنه. پس انسانی که کل دین انکار میکنه کافر است و بیدین است و از قرآن و از کتاب‌های آسمانی از همه چی منکر است. این تعطیل محض یا کلی هست. دوم قسم تعطیل در عبادات است. تعطیل در چی هست؟ در عبادات. این تعطیل در عبادات چه قسم است؟ تعطیل در عباداتی است که مثلا یک نفر یک عبادت ترک میکنه. چه قسم عبادت ترک میکنه؟ مثلا نماز نمیخونه یا سجده نمیکنه یا سجده میکنه به الله او رو تعطیل میکنه، میره سجده را به غیر الله میکنه، یا نماز به غیر از نام الله میخونه، یا نذر به غیر از نام الله به کسی دیگه میگیره. این تعطیل چی میگن؟ تعطیل عبادات میگن. و قسم سومش تعطیل کمال صفات است. تعطیل کمال صفاتی است که الله سبحانه و تعالی مجموعه از صفات در قرآن عظیم الشان به خود نسبت داده و یا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعضی از صفات بر الله سبحانه و تعالی نسبت دادن. این فرقه معطله چی میکنن؟ امی اسما و امی صفات چی میکنن؟ انکار میکنن و معنایش میگه ما قبول نداریم و برای یک معنای دیگه، یک صفت دیگه را داخل میکنن و میگن که این به این معنا هست. پس تعطیل چند قسم شد؟ سه قسم شد. یکی تعطیل کلی شد که کاملا یک از دین انکار بکنه. یکی تعطیل در جزئیات است که مثلا بعض عبادات یا انجام نمیده یا به کی انجام میده؟ به غیر الله انجام میده، به کسی دیگه انجام میده. و قسم سوم تعطیل چی شد؟ تعطیل کمال صفات شد که بعضی از صفات الله سبحانه و تعالی را معنایش انکار میکنه و میگه که ما ایره به این شکل معنا نمیکنیم.